سلام، به کانال وقایع خوش آمدین. امروز میخوام داستانی براتون تعریف کنم در یک حموم عمومی اتفاق افتاده. این داستان ترسناک واقعی از زبون کسی نقل شده که توی کاشان زندگی میکرده و آخر هفته ها میرفته حموم عمومی و چون برنامه اکثر مردم برای آخر هفته همین بود، حموم خیلی شلوغ میشد و این آقا سعی میکرد تنها و خیلی زودتر از بقیه بره و برگرده تا شلوغ نشده. بقیه ماجرا رو از زبون خود شخص نقل میکنیم. پس تا ادامه ویدیو با ما همراه باشین تا ببینیم چه اتفاقی افتاده. اون روز مثل بقیه روزا انقدر زود رفته بودم حموم که دلاک حموم هنوز خواب بود و کل چراغ‌های حموم خاموش شده بود. به هم تذکر داده بود که اومدی منو بیدار نکن. منم خیلی آروم رفتم دنبال کار خودم و این سری دیدم یا آقایی تو حموم داره خودشو میشوره و منم که تا حالا کسی جز خودم تو اون ساعت ندیده بودم سلام کردم بهش و با هم شروع کردیم به صحبت و ازش خواستم تا پشتم رو کیسه بکشه و چون قدش کوتاه بود باید روی جایی می نشستم که دستش برسه. ریشای تقریبا بلندی هم داشت. نشستم روی نیمکتی که توی همون بود و اونم شروع کرد کیسه کشیدن و حرف زدن. خیلی گرم صحبت شده بودیم که سرمو خم کردم تا پشتم راحت تر کیسه بکشه. ولی یه دفعه چیزی دیدم که همه ازش حرف می زدن و من به چشم ندیده بودم. اون آدم به جای پا سم داشت. عرق سردی روی بدنم نشسته بود و بدنم می لرزید و به هم گفت چرا می لرزی؟ که منم بهش گفتم خیلی سرده. انگار نه انگار که فهمیده بودم این همه مدت با یه جن داشتم صحبت می کردم و چرا اولش به پاهاش دقت نکردم. بدون این که نشون بدم ترسیدم، آب گرفتم به خودم و ازش خداحافظی کردم و از حموم رفتم بیرون. مثل همیشه پول رو گذاشتم روی میز حموم و اومدم بیرون. با کسایی که بهشون اعتماد داشتم صحبت کردم و همشون گفتن درسته، تو دیدیش و زیاد خودتو نگران نکن. اما از اون به بعد دیگه اون مرد رو ندیدم. به مرد حموم عمومی هم گفتم که گفت اصلا یه همچین آدمی رو ندیده تا الان. نیامده کسی تا حالا اینجا با همچین مشخصاتی. الان که به سن 80 سالگی رسیدم با خودم میگم چقدر دل و جرأت داشتم که بازم بعد از اون جریان تنها میرفتم همون. داستان جالبی بود بچه‌ها. همچین اتفاقی هم برای شما افتاده؟ تو کامنت ها برام بگید. مرسی که تا اینجای داستانو گوش کردید. خیلی متشکرم ازتون. ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، حمایت کنید. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.